سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال اتفاقات و چالش‌های واقعی ترید، نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و همچنین لایف ترید های روزانه باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. خب امروز 17 دسامبر 2025 هست. داریم نزدیک میشیم به پایان سال میلادی و خدمتتون عرض شود که بازار داو جونز توی یک روند نزولی هستش که فعلا داره روند نزولیشو ادامه میده. خدمتتون عرض شود که ما طبق روال همیشه میریم بازار رو تحلیل بکنیم، اخبار رو یک نگاهی بهش بندازیم، ببینیم که داو جونز تو چه وضعیتی هست، اخبار تو چه وضعیتی هست و اینکه ببینیم چطوری میتونیم که امروز کارمون رو پیش ببریم. امیدوارم که امروز بتونیم سود خوبی رو بازار بگیریم. البته که تا آخر روز ما نمیدونیم که قراره که سود بکنیم یا ضرر، ولی سعیمون بر اینه که طبق پلنمون عمل بکنیم و بتونیم که از بازار سود بگیریم. با من همراه باشین. خب خدمتتون عرض شود که طبق روال همیشه ما با فارکس فکتوری شروع میکنیم و اینکه ببینیم که اخبار امروز چی داشتیم. خب امروز اخبار خاصی برای دلار نبود، فقط والر عضو فدرال رزرو امروز صحبت کرده وگرنه خبر خاصی امروز نداشتیم. اینجام که راجع به CPI بریتانیا صحبت کرده، GBP، که خب ما کاری بهش نداریم. امروز بریم یه سری هم به اینوستینگ بزنیم و به داو جونز در اینوستینگ ببینیم اخبار داو جونز به چه صورته. بله میبینیم که خدمت شما عرض شود که کاملا نزولی هست داو جونز و یه ذره این اینترنت من فکر کنم ضعیفه که این کامل باز نمیکنه. خب در مجموع اخبارش سوسو یه جورایی و ولی اینجا طبق خدمت شما عرض شود اندیکاتورها و اون کسایی که تحلیل میکنن بازار رو خیلی قدرتمند نزولی هست بازار. خب ما میریم برای تحلیل بازار ببینیم که چارت به چه صورتی هستش. الان بریم تایم روزانه. بله ببینید عینکمو بزنم. دقیقاً اون اوردر بلاکی که من مشخص کردم دیروز، ببینید چقدر قشنگ بهش اومد عکس العمل نشون داد. مشخص بود که احتمال زیاد قرار بیاد پایین تا این اوردر بلاک و ببینه این اوردر بلاک رو. خیلی قشنگ به این اوردر بلاک عکس العمل نشون داد و به کف روز قبل یعنی پریروز رسید. دیروز نه، پریروز. دقیقاً الان به کف پریروز رسیده. من احتمال میدم که این قیمت میخواد این کف رو ببینه، یعنی نزول بیشتر رو خواهیم داشت. یعنی تا اینجا احتمال زیاد بخواد بیاد بازار. البته بازم هیچی مشخص نمیکنه دیگه. این کف مهمیه که الان بهش رسیده. میریم تایم 4 ساعته رو ببینیم. ببینیم 4 ساعته تو چه وضعیتیه. بله میبینید 4 ساعته چه کندل بزرگ خوشگلی دیروز ساخت و باز مثل پیروز که داشتیم میدیدیم ناکنید خیلی نرم داشت میرفت بالا، بعد یهو ریخت. این احتمالاً دوباره اینجوری داره نرم میره بالا. از همین جاها احتمال داره که بخواد بیاد. البته ممکنه تا این سقف این کانال هم بخواد بیاد بعد بریزه، ولی از همین جاها دیگه من حسم به نزول امروز. یعنی اینکه بیشتر سعی میکنم که روی سقف‌ها، رو نقدینگی‌های سقف و اینا سعی میکنم که پوزیشنم رو اونجاها فعال بکنم برای نزول. ولی بازم بازار هیچی رو مشخص نمیکنه دیگه. ممکنه یهو محکم بکنه بره بالا. خب 4 ساعته پس الان در حال حاضر تو این FVG اینجا هستیم که همپوشانی داره با کف قبلیش و اینکه لگ اصلی ما در حال حاضر اینه. بذارید من اینو در خلوتش کنم اینجا رو.
الان در حال حاضر توی این FVG هست و احتمال داره که بخواد یه حرکت دیگه مثل این بزنه. البته 3 تا سقفشو ساخته، مشخص نمیکنه دیگه. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. خب میریم تایم 1 ساعت همون رو بررسی بکنیم، یه آپدیت بکنیم. ببینید کامل این زیر نقدینگی درست کرده دیگه. دقیقا مثل پیروز شده که ما 2 تا ضرر خوردیم اینجا دقیقا نقدینگی درست کرده. امروز سعی میکنیم که اگر که به همون شکل حرکت بکنه ازش استفاده بکنیم. الان توی این کانال در حال حالا بالا رفتنه که اینجا فعلا استاپ کرده. خب تایم 1 ساعت همون هم بذارید من این خط چیزش هم بکشم. به سقف این ترند لاینش هم رسیده. اینجا میتونه یه فشردگی باشه. حالا از هر طرف که بشکنه احتمال ادامه روندش هست. خب بریم تایم 15 دقیقه رو نگاه بکنیم ببینیم که تو چه وضعیتیه. توی تایم 15 دقیقه هم یه ذره اینجا شلخته است، ولی خب این کف رسیده الان به این کف. من این سقف رو مشخص میکنم اینجا. حالا تو تایم پایینتر، تایم 5 دقیقه خودمون بهتر میتونیم تشخیص بدیم، ولی سقف و کف‌های مهمم رو مشخص میکنم. این که کف روزمونه. به این اوردر بلاک هم عکس العمل نشون داده بازار. یه روندی هم اینجا داره که همپوشانی پیدا کرده با این مووینگ اوریج و میتونه که مهم باشه واسمون که اگر این بشکنه احتمال داره که ادامه روند ریزشی رو داشته باشیم. کندلای خیلی ریزشی هم داره تشکیل میده. خب بریم تایم 5 دقیقه خودمون. اول از همه یه بررسی بکنیم. خدمتتون عرض شود که یه بررسی بکنیم معامله دیروز رو. خیلی معامله خوبی بود و صبوری باعث شد که ما بتونیم تو این نوسان زیاد کار خودمون رو انجام بدیم. که من دیروز بازار که باز شد اینجا خیلی نوسان کرد. میتونستم این سقفم مشخص بکنم. اینجا سقف کوتاه مدتی بود که اینو زد قشنگ ریخت و زودتر معامله رو بگیریم، ولی ترجیح دادم که مطمئن‌تر بخوام عمل بکنم و صبوری کردیم دیگه. وایسادیم، نقاط رو قشنگ مشخص کردیم و اینکه اینجا که دیگه اومد بالا من دیدم زیاد قدرتی نداره که بخواد این سقف رو بشکنه، برای همین دیگه وارد یه پوزیشن سل شدم و خیلی قشنگ با اینکه خیلی نوسان داشت 2-3 تا کندل طول کشید این یه ضرر هم بخواد بده، ولی با صبوری ما تونستیم این معامله رو به سود برسونیم و معامله خیلی خوبی بود و نقش صبر خیلی تاثیر داشت توی معامله دیروزمون. خب بریم که ببینیم نقاط مهممون تو تایم 5 دقیقه به چه صورته. بله من دقیقاً این سقف رو سقف مهمی میدونم اینجا. اون سقفی که تو تایم 15 دقیقه مشخص کردم سقف تاثیرگذاری میتونه باشه، چون خیلی حرکت شارپی کرده. میبینین خیلی قدرتمنده. این اوردر بلاک اینجاست که حد وسطش قدرتمند بوده و تاثیرگذار بوده دیگه. این کف مهمه که باعث شکست سقف شده. همچنین این کف رو من مهم میدونم. البته این اوردر بلاک اینجا خیلی مهم بوده که خیلی بهش تاثیرم گذاشته، یعنی اینکه باعث این صعود شده، ولی این کف مهمی میتونه باشه و من این سقف و کف کوتاه مدت هم مشخص میکنم که تو شروع بازار خیلی تاثیر میتونه داشته باشه که نقدینگی ها رو ورداره با حرکت کنه. اکثرا بازار اینجوری حرکت میکنه، میاد یه سقف و کف کوتاه مدت درست میکنه، بعد میاد میزنه. ببینید اینجا یه کف هم ساخته. نقدینگی هم این زیر داره که ترند لاین هم میتونه باشه و میتونه که تاثیرگذار باشه.
ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه دیگه. حدوداً 1 ربع دیگه بازار باز میشه. ما تقریبا تحلیلمون رو انجام دادیم، نقاطمون رو مشخص کردیم. من یه استاپ میکنم و با شروع بازار در خدمتتون هستم. خب سلام مجدد خدمت شما عرض شود که حدوداً 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من بیشتر نزولش کار دارم. 3 2 1. ولی اگر بهم فرصت خرید بده توی نشونه‌هاشو ببینم، خرید هم میکنم تو فرصت مناسب، ولی بیشتر به نزول و ریزشش نظرمه. من وارد معامله خرید میشم. گفتم اگر نشونه از صعود بده به من، بدم نمیاد که رو صعودش هم بگیرم، چون حرکت‌های نزولیشو تو روزهای گذشته انجام داده بود. حالا ببینیم که به این سقف چه عکس العملی نشون میده. این سقف مهمیه. ببینیم آیا به تیپی 2 ما میرسه. دیگه ما کارمون رو کردیم، منتظریم که ببینیم بازار چه تصمیمی برامون میگیره. اگر بتونه با کندل خوب ببنده، این کندل رو اگه خوب تو این حدودا ببنده، امکانش خیلی زیاده که تیپی ما رو به همون بده. نقطه تصفیه حسابه. اگه این کندل رو خوب ببنده، قدرت اینو داره که بشکونتش بره بالا. ببینیم این کندله چجوری میخواد بسته بشه. فعلا که مقدار تمایل داره به نزول. چه جنگیه اینجا. نوسان شدید، فروش خرید، فروش خرید. اگه بتونه به این سقف کندلای قبلش رو بشکونه، خب دیگه احتمالش زیاده دیگه. گفتم اینجا چون نقطه تصفیه حسابه، سخت میتونه انجام بده دیگه. این صعودش رو سخت میتونه اینجا رو بشکنه دیگه، رفته برای سقف بعدی. قدرت باید جمع بکنه یهو بشکنتش. اصولا اینجوری سقف رو میشکنه، یهو با قدرت میره سقف رو میزنه و میشکنتش. ولی خب اگه زورش نرسه دیگه میریزه دیگه. و بله، اولین معامله ما فعلا ضرر شد. صبوری میکنیم ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. خب میبینید فعلا اینجا گیر کرده، هنوز تصمیمی نداره که بالا بره یا پایین. احتمالش هستش که بخواد سقف رو بشکنه و بره بالا. به خاطر این عکس العملش یه ریسک دیگه میکنم همینجا. اینجا یه عکس العمل خیلی سریع داشت، یه سیگنالی به من داد. حالا ببینیم که آیا درست بوده یا نه. اینجا مهمه.
اینجا رو اگه بتونه با قدرت ردش بکنه، من چون احتماله که خیلی سرعت رفتن بالاش ممکنه زیاد بشه تیپیمون نمیذارم تا اینجا. اگه رسید دیگه روی تیپی 2 ریسک فری میکنم که اگر خاصی موقع با سرعت بره بالا بتونیم تا تیپی 3 اینا هم ببگیریم اگر که حرکت بکنه. بعد دید که اینجا خیلی قدرتمنده دیگه، بعد دید که چیکار میخواد بکنه. ما طمع نمی کنیم و میذاریم که اگر خواست بزنه دیگه. ریسک هم میکنم به خاطر اینکه اگر بخواد این کندل برگرده. بله خب خدا رو شکر امروز هم به این صورت به پایان رسید. خدمت شما عرض شود که معامله دوم به سود رسید و اینکه تمایل داشت به صعود. من اول فکر می‌کردم که دوباره امروز هم بخواد بریزه، ولی اون حرکت اول شروع بازار رو که دیدم احتمالاً خیلی دوست داره که صعود بکنه، حالا تا یه حدودی حداقل. الان هم رسیده حالا به تارگت ما، اینجا فعلا داره بازی میکنه. ما دیگه کلاً بستیم معاملمون رو. احتمال داره که به سقف بعدی هم برسه، تا اینجاها بیاد برسه و نقدینگیشو بخواد برداره، ولی ما دیگه ریسک نکردیم. خب دیدید که معاملات امروزمون هم یک ضرر و یک ریوارد 2 که مجموعاً یک ریوارد مثبت داشتیم. خدمتتون عرض شود که اینم معامله امروزمون یه ذره نوسانش زیاد بود، چون یه جاییه که الان هم فروشنده هم خریدار خیلی پرقدرت هست. الان صعودش هم همینجوری فعلا بلا تکلیفه که بره بالا نره بالا. ما حالا خدا رو شکر تونستیم که معاملاتمون رو مدیریت بکنیم و اون چیزی که می‌خواستیم رو بگیریم. توکل به خدا. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا یک لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.